مرسی. یه بله چاقه اونجا بود چه تولید مصرف خادمه تازه شب یلدا یادت نره بیا علی بیا علی ببین دو تا ببین کی اومده اینجا سلام طرفا شده شد
hafta bu oldu. ساده هم آره ساده چی؟ کسی کجا؟ ساده چقدر کلیه بنزانو من بفر نه چرا؟ آره نه من آزیزا نگرفتم این بیزی شکل آره آبجیریه قشنگ کردم او بفرمایید صبر رعایت شود بفرمایید آقا به شهزاد چرخه بیا خانم چرخه بیا